سلام، من کیمیا اسلامپور هستم. امروز جلسه 16 از سطح A1 از زبان انگلیسیه. به Go to Train خوش اومدین. امروز قراره با هم روی کاربرد دوم فعل can کار کنیم. Let's go. سلاید A1 میاد و براتون دقیقا باز میکنه که کاربرد دوم can و البته can't چیه. Can and can't for possibility. Possibility یعنی احتمال. قبلی ability بود یا همون توانایی. حالا اگر بخوایم راجع به احتمال صحبت کنیم باید چه کار کنیم؟ نگاه کنید. Question words who, what, where, why and how و شبیه به اینها go before can or can't to ask about possibility. این question word هایی که الان با هم توی پرانتز دیدین قبل از can میاد میشینه برای اینکه در مورد possibility ها صحبت کنه. حالا بریم ببینیم چطوری. اول یه فرم معمولیشو توی این سه تا مثال اول ببینید. You can work hard and have fun. شما میتونی سخت کار کنی و خوش بگذرونی. Have fun یعنی خوش گذروندن. این در راجع به possibility صحبت میکنه، یعنی ممکنه که شما این کار رو انجام بدی، احتمالش هست، شدنیه. بعدی رو نگاه کنید. You can take a break anytime یعنی possible، محتمله، امکانش هست که اون هر موقع که بخواد استراحت کنه. Take a break یعنی یه نفسی گرفتن، یه استراحت کوتاهی کردن. سومی رو ببینید. Your dog can't come to work with you. سگت نمیتونه که با تو بیاد سر کار. نه اینکه نمیتونه به لحاظ توانایی، چون خب سگه که پا داره میتونه راه بره. منظورش اینه که احتمالش نیست، possible نیست، امکان نداره که با تو بیاد سر کار. خب چارتای بعدی رو نگاه کنید. What can they do in the office؟ آنها چه کارهایی نمیتوانند در آفیس یا همون اداره انجام بدن. اون question word اومد، can یا can't میاد و بقیه جمله. این مدلی در واقع جملمون سوالی میشه با question words ها. سوالی کردن معمولیش هم که جلسه پیش بهتون گفتم، این can میاد اول جمله قرار میگیره، خیلی راحته. بعدی رو ببینید. How can companies make their workers happy؟ چطور شرکت ها میتونن کارکنانشون رو خوشحال کنن؟ اگر how نبود جمله میشد Can companies make their workers happy؟ آیا میتوانند کمپانی ها یا همون شرکت ها کارکنانشون رو خوشحال کنن؟ یه how اومد اولش. چطور میتونن این کار رو انجام بدن؟ بریم بعدی. Where can you have a meeting؟ کجا میتونی یه میتینگ داشته باشی؟ و آخر Who can we have lunch with؟ ما با چه کسی ممکنه یا میتونیم نهار بخوریم؟ خیلی خوب. این مورد آخر یکم ممکنه براتون عجیب باشه. نگاه کنید این آخریه رو ببینید. این اسمش حرف اضافه یا preposition. With یعنی با. Who can we have lunch with؟ با چه کسی میتونیم نهار بخوریم؟ سلاید بعد بیشتر راجع بهش توضیح میدم. سلاید A2 رو نگاه کنید. 3 مثال براتون آورده. ما در زبان انگلیسی میبینیم بعضی وقتا که preposition یا همون حرف اضافه در آخر جمله قرار بگیره. به این مدل preposition ها همونجور که در اون بالا میبینید میگن dangling prepositions. preposition های dangling یا دانگل هم میگم. سلام، اینجا کانال یوتیوب اپلیکیشن Go to Train. شما قراره اینجا رایگان، اونم با جدیت و کیفیت یک کلاس حضوری 12 تا زبان زنده دنیا رو یاد بگیریم. ما اینجا قراره هر روز یه قسمت از آموزش ها رو از سطح مبتدی تا پیشرفته برات آپلود بکنیم. اما اگه عجله داری همه دوره ها به علاوه کلی امکانات دیگه تو اپلیکیشن در دسترسه. آهان، اپلیکیشن رو میتونی از اپ استور، گوگل پلی، بازار و سایت خود Go to Train دانلود کنید. های دانگلینگ. اول از همه بهتون بگم ما برای ساختن همچین جمله نیاز به مفعول داریم، یعنی حتما باید این مفعول تو جملمون باشه. از همه اینا مهمتر اینه که ما
همچین عبارت هایی که در آخر پرپوزیشن میاد و مطلقا نباید جاهای فرمال به کار ببریم. جای فرمال یعنی چی؟ یعنی مثلا یه متن ایمیل خیلی مهم به جایی بخوایم بزنیم یا مثلا یک مقاله علمی بخوایم بنویسیم، پس باید حتما اون جایی که استفاده میکنیم این فرمال باشه. راجع به این مطلب بهتون بگم که اولا که ما کلا نمیخوایم اینو خیلی بازش کنیم. من اینو بگم که فقط در جریان همچین چیزی باشین و چشمتون به این عادت کنه. ثانیاً اینکه در مدارس انگلیسی زبان یه تایمی خیلی فشار آوردن که این کارو نکنین چون این کار اصولی نیست، گراماتیکال کارکت نیست، اما خب متاسفانه حریف نشدن و خیلی جاها اتفاقا مفهوم خیلی بهتر میرسوند. پس نتیجتاً گفتن که خب بین استفاده ازش رو فقط یه مقدار محدود کنیم. یک جمله شما بلدین با این مدل گرامر که بهش میگن Where are you from? Where are you from? این جمله رو تقریبا همتون بلدین، یعنی اهل کجایی. و همونجور که عرض کردم خیلی نباید ولی ازش استفاده بکنید منهای که تعداد معروفیشو. مهمتر از این اینه که اون preposition ها مال خود فعله. مثلا اولی رو نگاه کنید There is nothing to be afraid of. To be afraid of مال کل عبارته، ما نمیتونیم بدون همینطوری بیاریم اضافه کنیم. بعدی رو ببینید We have so much in our lives to be grateful for. To be grateful for مال کل عبارته، پس اینجا میتونه بیاد. در جهان البته اینی که نیاد همونجور که گفتم. Which car do you want to go in? Go in یعنی داخل جایی رفتن. در واقع یه جور phrasal verb. Phrasal verb یعنی افعال دو تیکه‌ای، یعنی یه حالت فعل داره بعدش یه preposition داره که این دوتا یک معنی جدید پیدا میکنن. الان مثل این مثلا go in خیلی قابل مثلا یعنی پیچیده نیست، قابل حدسه، ولی بعضی وقتا واقعا اینطوری نیستش، قابل حدس نیست و باید یاد بگیرید. Which car do you want to go in? داخل کدوم ماشین میخوای بری؟ گفتم خیلی نمیخوایم بازش کنیم، فقط باید چشمتون بهش عادت کنه. بریم اسلاید B.1 ببینیم که چی داریم. خیلی خوب. Read the article. What activities can you do in a happy office? میگه چه اکتیویتی، یعنی مثلا فعالیت، چه اکتیویتی ها، چه فعالیت هایی میتونی تو انجام بدی در یک اداره خوشحال. Who can find you in all great companies? بعدی great workers. چه کسانی میتونید توی کمپانی های عالی پیدا کنید؟ Great workers. کارکنان عالی. And what's true for all great workers. and چه چیزی برای همه این کارکنان عالی حقیقت داره و صدق میکنه؟ They're happy because happy people do a great job. آنها خوشحالن به خاطر اینکه آدم‌های خوشحال کار خوب رو انجام میدن. اوکی، بریم با هم دیگه شروع کنیم. How can companies make their workers happy? They can pay them a lot of money, of course, but money can make people happy. Not always. A great company can also give its workers a happy office. Happy offices aren't just ordinary offices with desks, phones, and computers, and they are not just for work. What can you do in a happy office? The short answer is you can work hard and have fun. You can run or play basketball with your coworkers and have a meeting at the same time. This is a great way to think of new ideas. You can work in a cool room with big chairs and no table, or take a break in a room with a lot of plants, like a forest. In some offices, you can come to work with your dog. Okay, بریم با همین ترجمه کنیم. جمله اولی که یه بار گفتیم دوباره نمیگم. They can pay a lot of money, of course. میتونن یک عالمه پول پرداخت کنن. البته مانی قابل شمارش نیست، بهتون بگم. A lot of هم برای جزوه‌های حین تدریس رو دیدی؟ چطور میتونی داشته باشیشون؟ همه این جزوات داخل اپلیکیشن موجوده و شما میتونید به راحتی دانلودشون بکنین و حین تدریس ازشون استفاده کنید. کاری که بچه زرنگا میکنن. همه این جزوات توسط اساتید دوره و با نظارت دقیق تیم گو تو ترین تهیه و طراحی و تنظیم شدن و در اختیار شما قرار گرفتن. شما میتونید اپلیکیشن رو از اپ استور، گوگل پلی، بازار و یا وبسایت گو تو ترین نصب کنید.
قابل شمارش بود هم غیر قابل شمارش. But money can make people happy. اما پول نمیتونه مردم رو خوشحال کنه. Not always. نه همیشه. A great company can also give its workers a happy office. یک کمپانی عالی میتونه همچنین also یعنی همچنین که یادتون باشه ببینید also هم بین can و give اومده. یادتون میاد راجبش صحبت کردیم. در اینجا هم بین can و give اومده. Can also give its workers a happy office. میتونه به کارکنانش یک آفیس، یک دفتر اداره هپی خوشحال بده. ادارجات خوشحال aren't just ordinary offices. Ordinary یعنی روتین، معمولی. فقط آفیس های معمولی نیستن با دسک، میز، تلفن یا کامپیوتر. اونها فقط برای کار نیستن. What can you do in a happy office? چه کاری میتونی توی یک happy office انجام بدی؟ ببین اینجا کنش دوباره possibility شه، یعنی چه کاری احتمال داره انجام بدی. The short answer is جواب کوتاه اینه که شما میتونی سخت کار کنی و خوش بگذرونی. میتونی بدوی یا بسکتبال بازی کنی با coworkers یعنی همکاران. اسمش هم که اسم جمعه، coworker یعنی همکار. میتونی با همکارات بازی کنی و یک میتینگ داشته باشی، دیداری داشته باشی at the same time. ببینید این عبارت هم خیلی عبارت قشنگ و مهمیه. at the same time یعنی همزمان، یعنی دقیقا در همون زمان. این راجع به زمانی که ما در یه ذره قبل داشتیم الان راجع بهش صحبت می‌کردیم. It means the time that you can run or play basketball with your coworkers at the same time. در همون زمان. This is a great way to think of new ideas. این یه راه خیلی خوبیه برای اینکه به ایده های جدید فکر کنی. You can work in a cool room. میتونی توی اتاق باحال کار کنی با صندلی های بزرگ و بدون هیچ میزی. or take a break or یا اینکه یه تنفسی بگیری، استراحتی بکنی در یک اتاقی که پر گیاهه. like a forest مثل یک جنگل. in some offices در برخی از اداره ها you can come to work with your dog. میتونی با سگت بری سر کار. So do you think it's a good idea to go to work with your dog? Actually in my opinion no, it's not a good idea. ایده واقعا خوبی نیست به نظر من. Because you need to take care of your dog every second. باید هر لحظه مراقب سگت باشی. And you won't be able to work. و فکر نمی کنم که بتونی دیگه بعدش کار کنی. قادر باشی که کار کنی. چون که سگت همش پیشته. And you need to pet him. باید هی نازش کنی. Pet یعنی ناز کردن حیوان. P-E-T. So we're done. سلاید بعدی be point to vocabulary. همین چیزایی که الان توی متن با هم دیگه خوندیم. یه سری کلمات جدید بود که یه کوچولو بریم با هم دوباره تمرینش کنیم. خب کلمه pay یعنی پرداخت کردن. ordinary یعنی یه چیزی که همیشه روتینه و اتفاق میفته. company یعنی کمپانی هم فارسی بهش میگیم. workers کارمندان، کارکنان. office یعنی دفتر یا اداره. work hard یعنی سخت کار کردن. have a meeting یعنی یه میتینگ یا یه دیدار یا یه قرار کاری داشتن. think یعنی فکر کردن. take a break استراحت کردن. و coworkers هم یعنی همکاران. دست راست رو بریم ببینیم چیه. a workplace with desks and chairs. یک جایی با میز و صندلی. بریم با هم دیگه علامت بزنیم. اوکی. یه جایی که میز و صندلی داره به نظرتون کجاست؟ office. اوکی. اولیشو من حل کردم. به نظر من پاس کنید و سعی کنید خودتون حل کنید. بعد جوابا رو بیاین با هم چک کنیم. خب. The people you work with. مردمی که تو باهاشون کار می‌کنی. دوباره نگاه کنین همون دانگلینگه. مردمی که تو باهاشون کار می‌کنی. اینا کیان؟ همکارای تو هستند. پس coworkers here. بریم بعدی. A business, for example, Toyota or Microsoft. خب ممکنه که مثلا اینو شک داشته باشیم. فرض کنیم که اینو شک داریم بین دوتا گزینه. company یا مثلا یه چیز دیگه که البته ما چیز دیگه نداریم. اوکی میخوام از این روش استفاده کنم که اینو نگهش دارم. بریم بعدی. The people in a company.
یه سری آدم در چیزایی که گفتیم رو یاد گرفتی؟ خودت رو به چالش بکش. فقط کافیه یه سر به اپلیکیشن گو تو ترین بزنی. آخر هر جلسه و دوره یه آزمون کاملا استاندارد مطابق با مطالب تدریسی طراحی شده تا خودت رو بسنجی. حتی میتونی پاسخ درست سوال‌ها رو هم ببینی تا مطمئن بشی همه چی خوب پیش میره. کافیه از اینجا اپلیکیشن رو دانلود کنی. کمپانی، همون کمپانی، شرکت، اینا کی میتونن باشن؟ workers. Okay. Do a lot of work. یک عالمه کار کنیم. یه عالمه کار کنیم چیه؟ Work hard. سخت کار کردن. Stop work for short time. For example, to have coffee. تایم کارو استاپ کنیم، متوقف کنیم برای تایم کوتاهی، مثلا بریم یه قهوه بخوریم. به این چی میگن؟ استراحت کردن. Take a break. خیلی خوب. بعدی have ideas or find answers to problems. ایده داشتن یا پیدا کردن جواب به مشکلات. Answers to problems. خیلی خوب. الان من مثلا شک دارم که مثلا بین دوتا گزینه شک دارم، دوباره رو نگه میدارم. مثلا بعد بریم بعدی. Give someone money for their work. به کسی پول بدی برای کارش. خب نظرتون کدومه؟ Pay. و آخری normal. Normal دقیقاً کلمه ordinaryه. Very well. چند تاش موند؟ یکیشو جا انداختم. Get together with people at work and talk about business. یعنی که با یه سری آدم ها جمع بشین با هم دیگه. Get together یعنی دور هم جمع شدن. With people با مردم. At work در کار. And talk about business و در مورد بیزنس با هم دیگه صحبت کنین. به این کار میگن میتینگ داشتن. خیلی خوب، اینم در اومد. پس بریم سراغ دوتای دیگه. دوتای دیگهشمون این ور یه کمپانی اضافه اومده با یه thing. خیلی خوب. A business for example Toyota or Microsoft. پس میشه company. و آخری have ideas or find answers to problems. think فقط مونده. این بیشتر بهش میخوره. یه کلمه خیلی مهم ما اینجا داریم. قبل اینکه بریم سلاید بعدی، این کلمه است. اجازه بدین نشونتون بدم. این کلمه business. فارسی میگیم بیزینس. حواستون باشه به دیکتهش خیلی مهمه و تلفظش. A business. سلاید 3.1 یه listening با هم دیگه داریم. بریم ببینیم اصلا چیه. میگه read and listen. What 3 things can the man do well. اون 3 چیزی که مرده میتونه خوب انجام بده چیان؟ well یعنی به خوبی، یعنی به خوبی انجام بده چیه. پس ما زمانی که این listening رو داریم گوش میکنیم باید حواسمون باشه 3 تا دونه کار از اون کاری که آقا میتونه انجام بده رو به ذهنمون بسپاریم. Let's go. Can we speak in English for 5 minutes? Yes, we can. Great. So, are you the right person for this job? Yes, I think so. Why? In a very short answer, please. Because I can work well with people on a team. I think that teamwork is very important. I see. Why do you think it's important? Because a company is a big team. I mean, it's a group of people, and you work with them every day. And why are you good on a team? Because I like people, and I can communicate well. That's great. I think that good communication is important, but I don't think it's the only important thing. What other things can you do well? I can speak 2 languages. I mean, I speak Spanish and English. خیلی خوب، امیدوارم که تا الان جواب درست رو تونسته باشین حدس بزنین. بریم ببینیم چی گفته. Can we speak؟ حواستون باشه که اون 2 نفرم خانم آقایی که داشتن دقیقاً با هم دیگه صحبت میکردن جفتشون انگلیسی زبان نبودن، لهجه داشتن. حالا پایینتر بهتون میگم که این لهجه نداشتن کجا بیشتر از همه نشون داد. Can we speak in English for 5 minutes؟ میتونیم انگلیسی صحبت کنیم برای 5 دقیقه. ببین وقتی میخوایم بگیم به یک زبان دیگه ای، مثلا میشه به انگلیسی بگی، اینه خیلی مهمه. Can we speak in English؟ نمیگه can we speak English، یعنی ادامه صحبتمون به زبان انگلیسی تغییر کنه. For 5 minutes هم که یعنی برای 5 دقیقه. و مردم جواب میده که yes we can.
بله میشه. Great. So, are you the right person for this job? آیا تو آدم درستی هستی برای این شغل؟ بستی شد. متوجه شدیم که این صحبت ما، یعنی این صحبت بین این دو نفر، یک یه سوال، آخرین چیز رایگانی که داشتی چی بود؟ به نظرت لازمه دوباره یادآوری کنم که استفاده از این اپلیکیشن کاملا رایگانه. علاوه بر ویدیوهای آموزشی، جزوه لغات و گرامر و کلی آزمون دیگه هم داره. من جای تو بودم یه نگاهی بهش مینداختم. از اپ استور، گوگل پلی، بازار و وبسایت گوترین میتونی دانلودش کنی. یه شغلیه. و مرد جواب میده که yes, I think so. بله، من همینطوری فکر میکنم. Why? In a very short answer, please. پازی که اینجا این خانم کرد زمانی که داشت اینو میگفت خیلی جالب بود، راجبش با هم دیگه صحبت میکنیم. میگه که چرا؟ در یک جواب کوتاه لطفاً. دیگه فعلشو نیاورده، میبینید نگفته که tell in a very short answer please یا مثلا explain in a very short answer please. فقط اون یه تیکه رو گفته. توی یک جواب کوتاه لطفاً. جواب داده که because I can work well with people on a team. به خاطر اینکه من میتونم با آدم ها در یک تیم به خوبی کار کنم. پس یکی از کارهایی که میتونه انجام بده همینه. I think that teamwork is very important. ما هنوز به این گرامر نرسیدیم. الان براتون یه ترجمه میکنم ولی بدونید که این معنی رو میده. I think یعنی من فکر میکنم، that یعنی که، من فکر میکنم که، یادتون میاد that و معنی آن هم بود، وسط جمله معنی که میده اگر اشاره به چیز خاصی نداشته باشه. I think that من فکر میکنم که teamwork is very important. کار تیمی خیلی مهمه. به خاطر این گفتم خارجی بودنشون اینجا خیلی به چشم میاد. important گفتن، در حالی که شماها همیشه شنیدید important نهایتاً important، و خارجی یه ذره برای سخته که اینو بگه. So گفتن، جفتشون هم گفتن important. So پس اینجا متوجه شدیم که it's okay. اگه نتونستید بگید it's okay. خط بعدی رو ببینید. I see یعنی دیدن، اما I see یعنی متوجهم، میفهمم. I see متوجهم. Why do you think it's important? چرا فکر میکنی مهمه؟ جواب داده که because a company is a big team. به خاطر اینکه کمپانی یا فارسی هم میگیم شرکت و اینا یک تیم بزرگه. I mean منظورم اینه که بهش میرسیم بعداً. It's a group of people. یک گروهی از مردم. group یعنی گروهی از مردمه. And you work with them every day. و شما با اونها هر روز کار میکنی. So بریم بعدی. And why are you good on a team? و تو چرا در یک تیم خوبی؟ On a team نگفته in a team. Why are you good on a team? و مرد جواب داده که because I like people. Good for you. به خاطر اینکه من از مردم خوشم میاد. And I communicate well. و من خوب ارتباط کلامی میگیرم. این دومین چیزیه که این آدم میتونه به خوبی انجام بده. و بعدی that's great. عالیه. I think that good communication is important. من فکر میکنم که ارتباط خوب مهمه. دوباره ببینیم این یه دت دیگه اومد به معنی که But I don't think it's the only important thing. اما من فکر نمی کنم این تنها چیز مهم باشه. What other things can you do well? دیگه چه کاری رو میتونی به خوبی انجام بدی؟ و طرف جواب داده I can speak 2 languages. میتونم 2 زبان صحبت کنم. ببینید پس این شد سومین کارش. I mean منظورم اینه که I speak Spanish and English. من میتونم اسپانیش صحبت کنم و انگلیسی. خب پس 3 تاش تا الان در اومد. یه چند تا دونه عبارت کوتاه دیدین در این لیسنینگی که الان داشتیم. بریم ببینیم اصلا اینا چی ان. همونجور که جدول رو میبینین توی 3.2 دست چپ نوشته asking for opinions و راست نوشته giving opinions. زمانی که میخواین مثلا نظر کسی رو بپرسین میتونین از اون چپی ها استفاده کنین. What do you think؟ نظر تو چیه؟ تو چی فکر میکنی؟ یا مثلا why do you think؟ اون دت هم که اومده توی پرانتز آورده، یعنی بسته به جایی که استفاده میکنی میتونه بیاد میتونه نیاد. Why do you think؟ چرا فکر میکنی که مثلا this مثلا necklace is really good؟ چرا فکر میکنی که این گردنبند خیلی عالیه؟
یکی اینه. پس asking for opinions، بپرسیم از کسی نظرمون رو این مدلی. و دست راستی رو نگاه کنین، giving opinions، چطوری نظر بدیم. این هم خب خیلی مهمه. چطوری مثلا اولیش میگه I think so، یعنی منم همینطور فکر میکنم. چیزی که طرف میگه میخوایم بگیم باش موافقیم. I think so، منم همینطوری فکر میکنم. بعدی I don't think so، من اینطوری فکر نمیکنم، من نظرم این نیست. بعدی I think that، به نظر من، و ادامه جمله. اینم خوبه واسه giving opinions. یا مثلا بگیم I don't think that، مثلا اینطوریه. نظرمون رو بدیم ولی در قالب منفی. اینو از من نشنیده بگیر، ولی قراره هر 5 دقیقه یه بار منو ببینی. پس اگه میخوای آموزش رو بدون من ببینی، همین الان اپلیکیشن رو دانلود کن، چون تو اپلیکیشن خبری از من نیست و میتونی با خیال راحت ادامه بدی. از کجا دانلود کنی؟ اپ استور، گوگل پلی، بازار و وبسایت گوترین. لیسنینگ با هم دیگه تمرین کنیم. اول نگاه کنیم ببینیم مثلا این چی هست. دست چپ یه ایده داریم، یعنی ایده، 2 تا ایده است. و دست راستش اکسپلینیشنش داریم یا more information داریم. یعنی چی؟ یعنی احتمال خیلی قوی چپیه رو میگه، بعد دست راست یه ذره بیشتر بازش میکنه. I mean یعنی منظورم اینه که یعنی شما یه چیزی میگی، با I mean بیشتر توضیحش میدی یا بیشتر توصیفش میکنی. این لیسنینگ برای همین اینجا تعبیه شده. خیلی خوب، let's go. So, Lori, why are you the right person for the dance team? Because I work really hard. I mean, I dance about 2 hours a day. I see. And can you meet in the mornings? Oh, yes. I'm not busy. I mean, I work in a restaurant at night, but I have free time in the morning. Okay, great. احتمال داره اینو درست متوجه نشده باشین. یه بار دیگه با هم گوش میکنیم. So, Lori, why are you the right person for the dance team? Because I work ازش پرسید که چرا فکر میکنی که برای دنس تیم خوب هستی. So, Lori, why are you the right person for the dance team? طرف جواب میده که Because I work really hard. من خیلی سخت کار میکنم. I mean, I dance about 2 hours a day. پس I dance about 2 hours a day. جای خالی ها اینن. I dance جا خالی یک، about 2 hours جا خالی دوم. 2 ساعت در روز کار میکنم. About 2 hours a day. I see. میفهم. And can you meet in the mornings? Oh, yes. Can you meet in the mornings؟ میتونی صبح بیای، منظورش اینه. I'm not busy. I mean, I work in a restaurant at I work in a restaurant. میگه I'm not busy. سرم شلوغ نیست. من در رستوران کار میکنم. And can you meet in the mornings? Oh, yes. I'm not busy. I mean, I work in a restaurant at night, but I have free time in the morning. Okay. من توی رستوران شبها کار میکنم، پس 4 میشه at night, but I have free time in the morning. صبحها ولی زمان آزاد دارم. 3 پس شد work، 4 و 5 هم که الان گفتم. خب همونجور که دیدین این یه جمله میگه با I mean هی بستش میده. شما باید سعی کنین که این کار انجام بدین. خیلی این به کارتون میاد که منظورتون رو بهتر متوجه طرف کنین. یه I mean میگین، اگر بخواین بنویسینش یه کاما بذارید و بقیه جملتون. یادتون میاد صحبت کردیم راجع به این که یه جاهای مکسایی داشت. اینجا همونجاست که میخوایم دقیقاً اون قسمت رو بازش کنیم. pronunciation، تلفظ. saying groups of words، یا زمانی که ما یه عالمه اسم داریم، یه گروهی از چند تا اسم داریم، باید سعی کنیم که اینا رو قشنگ تلفظش کنیم. همینجوری روی یه خط نباشه. علاوه بر اینکه انتونیشنمون هم مهمه، یعنی مثلا بسته به جملمون انتهای جملمون بالا میره اصطلاحاً یا پایین میاد، فاصله بین این کلمات هم باید قشنگ درست تلفظ کنیم. مثلا اولی رو نگاه کنید، این 2 تا مشکی ها که اون بالا نوشته، اولی رو ببینید. Can we speak in English for 5 minutes? دیدین کجا مکس کرد؟ یه بار دیگه نگاه کنید. Can we speak in English for 5 minutes? اول can we speak English رو گفت، for 5 minutes رو بعدش گفت. پس ما اگه بخوایم یه علامت بذاریم شبیه به، ببینید شبیه به یه چیزی مثل دش مانند اینجا باید بذاریم. Can we speak in English
for 5 minutes. اینجوری باعث میشه کلامتون بیشتر شنیده بشه و درک بیشتری ازش بشه و در واقع بهتره بگیم یه خارجی بهتر متوجه بشه شما چی میگین. دومی رو ببینید. What other things can you do well? چه کارهای دیگه بهتر میتونی به خوبی انجام بدی؟ دوباره گوش کنین. What other things can you do well? به نظرتون کجا باید اون علامت رو بزنیم؟ Things. What other things can you do well? What other things can you do well? خیلی خب، بریم با هم حالا اینو توی چارت های پایینی تمرین کنیم. برای خودتون علامت بزنین، بعد با من چک کنین. 1. I'm good on a team because I can communicate well. 2. I can speak 2 languages, and I can play the guitar. 3. I work in a restaurant at night, but I'm free in the mornings. 4. I think that good communication is important, but I don't think it's the only important thing. ببینید چقدر جالب گفتن. حالا ما اگه بخوایم همه اینا رو یه خط بگیم، مثلا I'm on a good team because I can communicate well. مثل یه ربات میشم. پس ما بتونم این قشنگتر تلفظش کنم، زیباتر صحبت کنم. اینجا علامت ما باید نه یکی، نه دوتا، نه سه تا، 12 تا. باورم نمیشه این اپلیکیشن 12 تا از زبانهای زنده دنیا رو از سطح مبتدی تا پیشرفته آموزش میده، اونم رایگان. انگلیسی، ایتالیایی، فرانسوی، آلمانی، عربی، چینی، ژاپنی، کره‌ای، اسپانیایی، حتی ترکی استانبولی، روسی، فارسی. دیگه چی میخوای؟ از اینجا نصبش کن. اینجا باشه. I'm on a team because I can communicate well. در واقع 2 تا پارت کرد جمله‌شو. بعدی چی بود؟ I can speak 2 languages and I can play the guitar. اینجا بود. و بعدی I work in a restaurant at night but I'm free in the mornings. خیلی خوب. پس night و but I'm free in the mornings. دوباره 2 تیکه کرد. I think that good communication is important. اینجا میاد. But I don't think it's the only important thing. حالا فرض کنین این فاصله نبود. I think that good communication is important, but I don't think it's the only important thing. یه جوری اصلا عجیب خنده‌دار به نظر میاد. پس ما سعی کنیم با طمأنینه بیشتر در واقع صحبت کنیم. یه لسنینگ دیگه داریم، بریم سراغش. خیلی خب، ببینیم چی ازمون میخواد. Listen to the podcast. پادکست ها در واقع یه پدیده نوظهوری هستن. یعنی اینکه مثلا قبلا صدایی که شما میشنیدین صرفا از رادیو بود، الان طرف مثلا میتونه یه چنل یا کانال واسه خودش درست کنه و در واقع مثل رادیو یا مونولوگ باشه، یعنی فقط خودش صحبت کنه یا مثلا کسای دیگر دعوت کنه و این برنامه‌های رادیویی اجرایی داشته باشن. هر موضوعی هم میتونه باشه، خودش مثلا انتخاب میکنه که چی باشه، استانداردهای رادیو رو نداره. بهش میگن پادکست. میگه که به این پادکست گوش کنید. Who is Joanna Ramos? این خانم جوانا راموس کیه؟ What does she say computers can't do? میگه که اون چی رو میگه که کامپیوترها نمیتونن انجام بدن. و آخرین خط میگه که check the supporting details Joanna gives. اون دیتیل یعنی جزئیات. ساپورتینگ هم یعنی مثلا اضافه، چیزایی که پشتیبان. ساپورتینگ کلا یعنی پشتیبانی یا پشتیبان. فارسی هم ما کلمه ساپورت رو به کار میبریم. میگه این دیتیل ها، جزئیات ساپورتینگی که جوانا میده رو علامت بزنیم. خب دست چپ داره jobs for computers، دست راست داره new jobs for people. jobs for computers یعنی شغل هایی که برای کامپیوتر، یه 5 تا دونه آورده. اون طرف همینطور ببین مثلا چی هست؟ make cars، drive cars، call people on the phone، talk and think. ندید مشخصه که کامپیوتر فکر نمیتونه بکنه، پس این think احتمالاً حذفه. شما اینطوری میتونید احتمالی یه سری گزینه‌ها رو حذف کنید. بریم راستیه. new jobs for people، کار جدیدی که آدما میکنن. make computers، start computer companies، make cars، be a computer's voice and make phones. خیلی خوب، احتمال داره بشه حذف کرد، ولی من نمیگم کدومو میشه حذف کرد. بهتره که بریم با هم دیگه گوش کنیم. Today on Technology Talks,
I'm with Joanna Ramos. She's from ITCI, a computer company. Welcome, Joanna. Thank you, Chris. Joanna, a big question. Can computers take all our jobs? What do you think? Well, first, I think there's another question. What can computers do? Some examples. They can make cars. They can drive cars. They can talk. They can do a lot of things. Yes, they can. But they can't do those things 100%. A computer can't make 100% of a car. Car companies need workers too. Computers can't drive cars all the time. Only people can do that. And, okay, computers can talk, but they can't always understand us. My phone hardly ever understands me. And computers can't think. I mean, computers can't think today. So, are computers taking a lot of jobs? I don't think so. They are taking some of our jobs, but people make computers, and people's voices are the computer's voices. So there are a lot of new jobs too. A lot of new jobs? Is that true? I don't think that. نبینم غصه بخوری که پارتنر نداری. نه، منظورم پارتنر زبانه. تو اپلیکیشن گوتوترین میتونی با بقیه زبان آموزا چت کنی، پارتنر زبان پیدا بکنی، باشون وارد چالش بشی و خب انگیزت هم چند برابر بشه. از گوگل پلی، اپ استور، بازار و وبسایت گوتوترین این اپلیکیشن رو نصب کن. خب نیممون. بریم ببینیم کاری که کامپیوترها میتونن انجام بدن کدوماست. امیدوارم که درست انجام داده باشینش. من چک میکنم make cars, drive cars and talk. این سه تا گزینه برای ستون دست چپی و ستون دست راستی make computers, make cars and be a computer's voice. اوکی. فکر میکنم خیلی زیاد سخت بوده باشه. امیدوارم که درست جواب داده باشینشون. یادتون میاد دفعه پیش بهتون گفتم ما باید حواسمون باشه که کن و کنت رو در واقع درست تلفظش کنیم. خیلی اهمیت داره. اینجا یه تمرین کوچیکه برای اینکه بتونیم درست گوشش بدیم. درست اگه گوش بدیم درست هم میتونیم اداش کنیم. follow me، منو دنبال کنید و بگین که هر کدوم از اینها کدوم رو داره میگه. Do you hear can or can't? Circle the correct answer. Let's go. 1. They can drive cars. 2. They can talk. 3. Computers can't drive cars all the time. 4. They can't always understand us. اگه متوجه نشدین بزنین عقب دوباره گوش کنین. جواب درست این هست. دوتای اولی میشه can و دوتای دومی میشه can't. قشنگ مشخصه. یه جوری انگار یه مکس، یه کش کوچیکی میده. Computers can't always. اینطوری میگه. و مثلا اولی میگفت، فکر میکنم اولی دومی بود they can drive cars. خیلی عادی روی خط صاف میگه حرفش رو. اوکی، فاین. سلاید آخرمون یه رایتینگ داریم. اینطوریه که اول اینو میخونیم، بعد سوالای بالا رو جواب میدیم. کار درست اینه که اول سوالا رو بخونیم، یه دور کوتاه، یه نگاه سرسری بندازیم، بعد برگردیم پایین متن رو بخونیم. Read 3 people's online comments about the podcast. میگه که نظر 3 نفر رو، نظرات آنلاین 3 نفر رو در مورد پادکست بخونیم. Which person thinks Joanna is correct? کدوم آدم، کدوم شخص فکر میکنه که جوانا درست میگه. Which person doesn't think Joanna is correct? کدوم شخص فکر میکنه که جوانا درست نمیگه. What's your favorite comment? کامنت مورد علاقه شما کدومه؟ Technology talks. Interview with Joanna Ramos. میگه که تکنولوژی صحبت میکنه. اینترویو یا مصاحبه‌ای با جوانا راموس که بعضی میگن راموس، خودش که گفت راموس. کایتو از توکیو. I don't think Joanna Ramos is right. پس مشخص شد که الان کی باش مخالفه. Computers are a problem. کامپیوترها یک مشکل هستن.
Robots are taking all our jobs. ربات ها دارن تمام شغل های ما رو میگیرن. take به معنی گرفتن هم هست. They can say hello to people in stores and hotels. They can cook. They can play music. They can clean buildings. They can make cars. What jobs can't they do? میبینید can't و کپیتال نمیشه، یعنی باید من یه استرسی روش بذارم. میگه که اونها میتونن به مردم سلام کنن توی فروشگاه ها و هتل ها، اونها میتونن آشپزی کنن، موسیقی بنوازن، میتونن که ساختمون ها رو تمیز کنن، میتونن که ماشین بسازن. What jobs can they do? اونها چه کاری رو نمیتونن انجام بدن؟ Joanna says people make computers. جوانا میگه که مردم کامپیوترها رو میسازن. Well, I think robots can make computers now. میگه که خب من فکر میکنم که ربات ها الان میتونن کامپیوتر بسازن. They are very smart. آنها خیلی باهوشن. بعدی رو ببینین. روبی میامی. روبی از میامی میگه که computers and robots can do a lot of things, but they don't have feelings. They're not happy and they're not sad. Feelings are important for many jobs. For example, teachers, doctors, nurses work with people, so feelings are important. I don't think the idea of robot doctors. میگه که کامپیوترها و ربات‌ها میتونن یه عالمه چیز انجام بدن، اما اونها احساسات ندارن. Feelings یعنی احساسات، اما آنها احساسات ندارن. They're not happy. آنها خوشحال نیستن. And they're not sad. و آنها ناراحت هم نیستن. Feelings are important for many jobs. موافقم باهاش. میگه که احساسات برای خیلی از شغل‌ها مهمه. For example, teachers, doctors، مشخص اینا، and nurses، پرستاران. بذاریم باهاتون صادق باشم. هوش مصنوعی که دیگه نمیتونین از زندگیتون حذفش بکنید. ما هم نتونستیم از اپلیکیشنمون جدا کنیم. چیکار کردیم؟ اومدیم یه قسمت به اسم چت با هوش مصنوعی درست کردیم. چیکار میکنه؟ کارهای جالب. مثلا باعث میشه که رایتینگتون تقویت بشه. حالا میخوایم بدونین از کجا میتونین اپلیکیشن رو دانلود بکنید؟ از اپ استور، گوگل پلی، بازار و وبسایت گو تو ترین. Work with people. اینا با آدما کار میکنن. So feelings are important. پس احساسات مهمه. I don't think the idea of robot doctors. I don't like. میگه که من ایده پزشک ربات رو دوست ندارم. به نظر من یکی دیگه از شغل‌هایی که هیچ وقت ربات نمیتونه جاشو بگیره آرایشگریه. آره این خیلی جالب بود. این مقاله رو داشتم میخوندم. بعدی رو ببینید. Arturo, Mexico City. میگه که computers are cheap. I mean, companies pay people for their work, but they don't pay their robots or computers. میگه که کامپیوترها ارزانن. منظورم اینه که کمپانی ها به مردم به خاطر کاری که میکنن پول میدن. But they don't pay their robots. اما آنها به ربات هاشون پولی پرداخت نمیکنن، یا به کامپیوترها هم همینطور منظورش اینه. And computers work hard. و کامپیوترها سخت کار میکنن. But I think Ruby is right. اما من فکر میکنم روبی درست میگه. Computers don't have feelings. کامپیوترها احساسات ندارن. Joanna is right too. Joanna هم داره درست میگه. همچنین اون میگه که they're taking some of our jobs. اونها دارن بعضی از شغلهای ما رو میگیرن. Not all of them. نه همشون رو. She also says او همچنین میگه there are a lot of new jobs too. یک عالمه شغل جدید وجود داره. That's true. Is not a problem. درسته، این حقیقت داره. پس این یه مشکل نیست. خب شما چی فکر میکنین؟ کامنت مورد علاقتون همونطور که اون بالا پرسید کدومه؟ What's your favorite comment؟ انتخاب کنین ببینین کدوم به نظر شما نزدیک تره. خب و سوالا این بودش که کدومشون فکر میکنه که جوانا درست میگه؟ آرتورو فکر میکنه که جوانا درست میگه. امیدوارم که درست جواب داده باشین. و کایتو فکر میکنه که جوانا درست نمیگه. اوکی، درس امروزمون به پایان رسید. امیدوارم که مفاهیم به اندازه کافی براتون جا افتاده باشه. Have a good day. شما